به نام خداوند جان و خرد، سلام و ارادت. امیدوارم حالتون خوش و تنتون سلامت باشه و خوش اومدید به این کانال و این کلیپ. این کانال از تجربیات دست‌پا شکسته خودم در رشته‌های ورزشی از جمله بدنسازی، بوکس، پوشی، کیک بوکس و به همراه فعالیت‌ها و چالش‌های جذاب ورزشی ارائه میدم خدمتتون و سعیم بر اینه نکات و محتویاتی که ارائه میدم بر 3 اصل باشه: 1 ساده، همفهم و خودمونی باشه، 2 ارزان، کم هزینه و در دسترس همگان باشه، 3 کلیدی، کاربردی و به درد بخور باشه. پس لطفاً عضو کانال بشین و ویدیوها رو لایک کنین و نظرات، پیشنهادات و انتقادات خودتون رو برای بهبود و حمایت از این محتوای سالم در قسمت کامنت ها ارسال بکنید. امیدوارم لحظات خوب و مفیدی رو با هم سپری بکنیم. خب حالا با انرژی بریم سراغ ویدیوی امروز. خب موضوع ویدیوی امروز درباره بارفیکس هست. بارفیکس به روش آسان. چطوری تعداد زیادی بارفیکس بزنیم؟ اگر شما هم مثل خیلی‌های دیگه در انجام حرکت بارفیکس مشکل دارین، این کلیپ مناسب و مخصوص شماست. البته این روشی که در ادامه توضیح میدم مناسب همه هست، از پیر و جوان، چه خانم چه آقا، و چه افراد مبتدی و چه افراد حرفه‌ای، به خصوص افراد تازه وارد و سنگین وزنی که حتی 2 یا 3 تا دونه بارفیکس هم نمیتونن بزنن. این روش در عین سادگی بسیار کاربردی و کار راه بنداز هست براتون و نیاز به تجهیزات خاصی نداره و همه اقشار جامعه، چه شهری و چه روستایی، میتونن از این روش نهایت استفاده رو ببرن. این روش واقعا میتونه انقلابی در حرکت بارفیکس باشه براتون. پس لطفاً با صبر و حوصله کلیپ رو نگاه کنین و تا پایان همراه من باشین. خب و اما بریم سراغ اصل مطلب که معرفی، توضیح و انجام روشی از حرکت بارفیکس که در موردش صحبت کردیم هست. این روش با استفاده و کمک از کش هست، ولی نه کش‌های ورزشی یا پنل‌های ورزشی که داخل فضای مجازی یا واقعی احیانا دیدین. این روش با استفاده از کش تیوب لاستیک وسیله نقلیه هست که من داخل این کلیپ از تیوب ماشین سواری پژو استفاده کردم. احتمالاً بعضیاتون شبیه این روش رو تو فضای مجازی یا واقعی دیدین، ولی نه با این تیوب و نه با این توضیحاتی که در ادامه میدم خدمتتون. و اینم اضافه بکنم که شاید برای اولین بار هست که میبینین این چنین روشی رو و البته خودم هم تا حالا تو فضای مجازی یا واقعی این روش رو ندیدم که کسی معرفی بکنه. خب به هر حال احتمالاً تو ذهن شما چندین سوال هست در مورد این روش و من از پیش طراحیش کردم و جوابش رو میدم خدمتتون تا از اهمیت این روش بهتر مطلع بشین و روشن بشین. خب اولین سوال شما احتمالاً اینه که این روش چه فرقی و چه مزیت‌هایی و چه تفاوت‌هایی نسبت به روشی که احیانا دیدین داخل فضای مجازی یا واقعی با استفاده از کش و یا پنل‌های ورزشی چه فرقی میکنه؟ فرق‌ها و مزیت‌های زیادی داره. آرزوام حضورتون خیلی ارزون هست، به صرفه هست و با دوام و قابل دسترس برای همگان هست. در مورد این مواردی که گفتم بخوام توضیحاتی بدم اینه که خیلی ارزون هست. یعنی چی؟ یعنی این قیمت این کش تیوب تقریبا 1/10 یا بعضی موارد تا 1/20 قیمت اون کش ها و پنل‌های ورزشی هست. تو این تاریخی که الان برج 5404 هست دارم این ویدیو رو میگیرم براتون، قیمت که بخوام بگم، قیمت تیوب و قیمت کش ها و پنل ها رو بخوام بگم، اینه که قیمت تیوب حالا دوچرخه و موتورسیکلت و ماشین سواری که متداول هست برای این روش، قیمت تیوب موتورسیکلت الانی که به این تاریخ میانگین میگم، به این تاریخی که دارم صحبت میکنم، موتورسیکلت سبک یعنی CG 125 آرزوام حضورتون از 100,000 تومان، 150,000 تومان تا 250,000 تومان هست قیمت نوعش و بسته‌بندیش، و قیمت تیوب دوچرخه هم تقریبا 100-150 کمتر از قیمت تیوب موتورسیکلت هست و قیمت تیوب ماشین های سواری سبک هم چیزی تقریبا 200,000 تومان تا 300 یا 500,000 تومان بیشتر از قیمت تیوب موتورسیکلت هست. حالا بریم سراغ قیمت کش ها و پنل های ورزشی. اونا هم گوناگون هست و انواع مختلفی داره با کیفیت ها و برند های مختلف. اونا هم از حالا چه کشش چه پنل ورزشی از 100,000 تومان شروع میشه تا به 6 میلیون تومان، 7 الی 8 میلیون تومان هم میرسه قیمت‌هاش. و نکته اینه که اون کش هایی که به درد شما میخوره تو این حرکت بارفیکس، کش ها و پنل ها،
از 100 تومن شروع نمیشه، از 1 میلیون تومن تا 2 میلیون و 3 میلیون به بالا شروع میشه. این از تفاوت قیمتیش که بدونین که چقدر به صرفه هست. و نکته بعدی، فرق و مزیت بعدیش با دوامتر هست تیوب نسبت به اون کش ها. الان این تیوبی که میبینین من 5 ساله که دارمش و چندین مدتی که دارم استفاده میکنم. پنچر بوده، تیوب پنچر بوده، نو نبوده. 5 سال سرما و گرما تو خونه بوده دیده و هنوز قابلیت خودش رو تو این حالت از دست نداده و برابری میکنه با اون کش ها و فنرهای ورزشی که از 2 میلیون، 3 میلیون، 5 میلیون شروع میشه و این هم یه مزیتی و فرق دیگه‌اش. و نکته بعدی، دوام اون کش ها و فنرهای ورزشی. به عنوان مثال من یک کش دارم، حالا نمیخوام منکر اون کش ها و فنرهای ورزشی بشم، میخوام تفاوت هاش رو بگم، مزیت هاش رو بگم. به عنوان مثال این یک کش عادی هست، حالا کش تقریبا 200,000 تومانی، 100,000 تومانی هست. خب میخوام به عنوان مثال بگم، نمونه بگم که بدونین داستان چیه. این یک کش هست، بعد از چندین مدت، چند ماه خیلی هم استفاده نشده، اون حالت کشتانیش رو از دست داده و تبدیل به یه بندی شده عملا. و همون کش‌های با کیفیت و فنرهای با کیفیتش هم بعد از مدتی شما حالا 5 میلیون، 6 میلیون، 2 میلیون، معلوم نیست چقدر حالا هزینه می‌خواید بکنین برای اون خریدش، فقط که هزینه بکنین بعد از چند مدتی اون حالت کشتانیش و اون حالت کششیش رو از دست میده و خراب میشه و شما دوباره باید هزینه بکنید. ولی دوباره باید 2 میلیون، 3 میلیون، حالا تو آینده دیگه هی شاید قیمتش هم بره بالاتر، دوباره قیمتش میره بالاتر، شما دوباره باید هزینه بکنید. نکته بعدی اینه که این تیوب اگر گم هم بشه، اگر پاره هم بشه، اگر هر اتفاقی هم براش بیفته، شما با یه هزینه خیلی کمتر از اون کش‌ها میتونید دوباره به دستش بیارین، جورش بکنین، بخرینش. حالا در ادامه میگم که چه جوری اینو به دست بیارین، بخرینش، یا میتونید راحت گم هم بشه دوباره برین یه تیوب دیگه جور بکنین و استفاده. ولی اون کش‌ها و تیوب‌ها رو، کش‌ها و فنرها رو شما اگه چیز بکنین ببخشید، اگه گمش بکنین، پاره بشه، خراب بشه، کشتانیش از دست بره، دوباره باید برین هزینه بکنین و دوباره پول بدین و شاید بیشتر و استفاده بکنین. این هم از یه نکته و مزیت دیگه‌اش. و نکته بعدی، کش‌هایی که 100,000 تومان یا فنرهای چند رشته‌ای، حالا از یه رشته‌ای هست، 2 رشته‌ای هست تا 5 رشته‌ای و بالاتر، اونا هم حالا کش‌هایی که یه رشته‌ای هست، تک رشته‌ای هست، یا فنرهای تک رشته‌ای و کش‌های باریکی که حالا 100,000 تومانی یا 200-500,000 تومانی هست، به بالا هر چه قیمت میره بالاتر، کیفیتش هم اونا هم کیفیت خوبی دارن. اونایی که قیمتشون زیاده، بعضیاشون قدرت ضخامتشون بیشتره و پهناشون بیشتره و بهتر میتونه کمکتون بکنه. ولی اون کش 100,000 تومانی، 200,000 تومانی هم شما احیانا بخرین، برای این حرکت به دردتون نمیخوره. ولو اگر شما 5-6 تاشو بذارین کنار هم و استفاده بکنین و اینجوریه. ولی این شما تیوب رو، شما یه تیوب رو، الان این 3 تا حلقه که می‌بینین همش یه تیوب هست و من راحت دارم استفاده میکنم و نیازی به خرج کردن مالی و حالا پاره هم که بشه، گم هم بشه، دوباره راحت میتونم به دستش بیارم. و نکته بعدی، قابل دسترس برای همگان هست. یعنی چی؟ یعنی شما این تیوب رو شما تو هر شهری، تو هر روستایی، تو هر محله‌ای، یعنی دور افتاده ترین ده هم که باشین، شما میتونید راحت، این قابل دسترس هست. یا وسیله نقلیه دارین که تیوب داره، یا که اقوامتون وسیله نقلیه داره میتونید جور بکنین، یا که تعمیرگاه‌ها و مغازه‌هایی هستن که میتونید جور بکنین. ولی اون کش ورزشی یا فنرهای ورزشی، شما شاید تو روستا باشین یا ده باشین یا حتی تو شهری باشین که اون فنر و کش مورد نیازتون که تو این حرکت به درتون بخوره، برای پیدا کردنش و جور کردنش و خریدنش شما به مشکل برخورین و نتونین درست به قول معروف گیرش بیارین و استفاده بکنین. پس این هم از مزیت‌هاش. و نکته بعدی، تو باشگاه‌های ورزشی یه دستگاهی هست که با کمک اون دستگاه اهرمی هست و با کمک اون دستگاه شما میتونین همین حرکت رو انجام بدین و حالت اهرمی داره. اگه دیده باشین یه دستگاهی هست، میله بارفیکس داره و زیرش شما پاتون رو میذارین روی یه میله دیگه که روبروش دمبل هست، وزنه هست و شما با استفاده از این اهرم بارفیکس خودتون رو انجام میدین. اون دستگاهی هست که همه هم نمیتونن بخرن، فقط باشگاهدارها، و قیمت اون هم تقریبا از 20 میلیون تا به بالا شروع میشه و هر کسی دیگه اون رو نمیتونه بخره طبیعتا، و مخصوص باشگاهدارها هست و جای زیادی هم میگیره، فضای زیادی هم میگیره و نمیشه همه جا استفاده کرد. پس این از تفاوت‌هاش و مزیت‌هاش و فواید این نسبت به کش‌ها و فنرها و اون دستگاه‌های که تو حرکت بارفیکس میتونه کمکتون بکنه. خب حالا بریم سوال بعدی.
سوال بعدی شما احتمالاً اینه که میگین آقا من این تیوب رو از کجا جور کنم، از کجا بخرم، به دستش بیارم و استفاده بکنم. چندین راه هست. یکی این که راه ساده، شما میتونین حتما تو خونه خودتون یا اقوامتون، همسایه‌تون وسیله نقلیه‌ای هست، از حتی دوچرخه گرفته، تیوب دوچرخه، تیوب موتورسیکلت، تیوب ماشین سواری، حتی تیوب ماشین‌های سنگین هم میشه استفاده کرد. و حتی اگر گاری یا فرغونی هم دارین، تیوب اون هم به دردتون میخوره تو این حرکت و میتونین استفاده بکنین، به دستش بیارین. و نکته بعدی این از یه راه که جورش بکنین بدون استفاده از هیچ پولی هم نمیخواد خرج بکنین، یک ریال هم نمیخواد خرج بکنین. تیوبی که دیگه پنچر میشه، حالا تو خونتون وسیله دارین یا اقوامتون اینا دور و بریاتون، پنچر که شد اینجا سوراخ میشه، پنچر میشه و بلا استفاده میشه و دورریز میشه، یه چیز دورریز میشه و شما از اون دورریز میتونین نهایت استفاده رو بکنین و این حرکت رو انجام بدین. و راه دیگه برای جور کردن و به دست آوردن این تیوب اینه که شما برین تو محله خودتون، شهرتون، روستاتون، حتی دهتون حتما یه تعمیرگاه موتورسیکلت، دوچرخه یا ماشین هست، یا پنچرگیری دوچرخه، ماشین، موتور هست، موتورسیکلت هست. شما میرین اونجا، تو اون مغازه ها تیوب هایی که پنچر میشه، سوراخ میشه، اینجا مثلا یه جای سوراخ میشه یا پاره میشه، بلا استفاده میشه و عموما اونا دیگه تیوب رو لازم ندارن و میندازن جلو مغازه‌شون تا حالا شهرداری یا که سطل اشغالی دارن میندازن اونجا، شهرداری بیاد ببره. و شما میتونین به یه گشتی بزنین و این مغازه ها ببینید چند تا مغازه هست، راحت میتونین با یه گشتی یکی، دو تا، سه تا، 10 تا راحت از این تیوب ها استفاده بکنین، بردارین و استفاده بکنین. حالا تیوب دوچرخه گیرتون اومد، عیبی نداره. تیوب ماشین گیرتون اومد، عیبی نداره. تیوب موتور هم گیرتون اومد، عیبی نداره. و در ادامه میگم کدوم تیوب بهتر هست. پس اینم از یه راه دیگه. راه بعدی اینه که البته اینم یه نکته اضافه بکنم که شما وقتی که میرین جلوی این مغازه ها حواستون باشه، ممکنه مغازه‌داری که حالا داره پنچرگیری میکنه چیا، با احترام و ادب برین، با اجازه برین بگین آقا این یه سلام علیک بکنین، بگین این تیوب رو لازم دارین یا ندارین، من میخوام برش دارم اگه لازم ندارین. و احتمال خیلی زیاد این لازم ندارم و شما به صورت مجانی میتونین تیوب رو به دست بیارین و بیان استفاده بکنین. و راه بعدی اینه که همون مغازه‌ای که گفتم شما میتونین برین ازشون سوال بکنین، بگین تیوب پنچر دارین یا ندارین، من میخوام استفاده بکنم. و حتی همون تیوب پنچر رو، حالا دوچرخه باشه یا موتورسیکلت یا ماشین باشه، سوال بکنین، حالا چه اون تعمیرگاه و مغازه مربوط به کدوم وسیله نقلیه هست، یه چند تا ازش بخرین یا یکی به طبق نیازتون بخرین. و قیمت تیوب پنچر، حالا چه هر تیوبی باشه، چه برای هر وسیله نقلیه باشه، نصف هست، از نصف هم کمتر هست. و یا شاید اصلا همینجوری اون مغازه‌دار بهتون بده، بگه آره من دارم. بعضی موقع نگهداری میکنن برای استفاده های خودشون، حالا یه جایی رو به قول معروف ازشون تیکه‌ای ببرن استفاده بکنن. بعضی موقع ممکنه همینجوری برین سوال بکنین و بگین اگه تیوب پنچر دارین من میخوام، حالا اگه هم قیمتی پول نیاز هست من مبلغش رو پرداخت کنم. و شما میتونید از این روش هم استفاده بکنین و اون تیوب رو به دست بیارین. و روش بعدی برای به دست آوردن تیوب ها اینه که شما اون تیوب رو برین بخرین، یعنی نوعش، تو پاکتش رو، تو بسته‌بندیش رو برین بخرین. و دیگه اگر این چندین راه که گیرتون نیامد دیگه مجبور بشین اونو دیگه بخرین. و قیمتش هم گفتم خیلی زیاد نیست و خیلی به‌صرفه‌تر هست، با دوام‌تر هست نسبت به اون کش‌ها و پنرهای برداشتی. و برای قول معروف اگر تو این راه، چند راهی که رایگان میتونید به دستش برین، اگر گیرتون نیامد آخرش برین حالا به عنوان نمونه یه دونه از تیوب رو بخرین و استفاده بکنین. اگر خوشتون اومد دوباره میتونین حالا طبق نیازتون یکی دو تا دیگه برین بخرین. و نکته بعدی، موقعی که این تیوب رو جور کردین، خریدین یا به دست آوردین، حالا از هر راهی که گفتم اینو حتما بشورین، چون سیاهی داره، یه خورده سیاهی داره و ممکنه روغنی چیزی بهش چسبیده باشه. و بشورینش و طبق سلیقه خودتون، طبق وزن خودتون میتونین اونو به، حالا این یه تیوب ماشین پژو بوده، من به 3 قسمت تبدیلش کردم طبق نیاز و علاقه خودم و حالا وزن و قد خودم اینا، و که در ادامه میگم که چجوری استفاده بکنین، تقسیمش بکنین. پس میشورینش و اونو حالا چه روش، چه از بیرون، چه از داخل قشنگ میشورینش با اسلاجی تایتی مایعی میشورینش و که این چربی‌هاش، این یه خورده کثیفی‌هاش از بین بره. و نکته بعدی کلیدی، اون قسمت والفش، قسمتی که باد میکنه اون تیوب رو، خب این قسمت رو شما اینجوری، حالا این برای یه تیوب دیگه، این والف برای یه تیوب بوده، من چجوری در آوردم؟ من اینو راحت با یه کاردکی از بیخ بریدمش که صدمه‌ای هم به این دور اطراف تیوب وارد نشه و من بتونم از همین قسمت والفش هم استفاده بکنم. این هم نکته فنی و شما میتونید از همه
اجزای این تیوب استفاده بکنین. و نکته بعدی شما میتونید این تیوب رو به دلخواه خودتون به تقسیم به 5 سانتی 5 سانتی ببرین. مثلا همینو اگه 15 سانتی 3 تا 5 سانتی میشه داخلش در بیاد و اینم 10 سانتی ها. حالا میتونید 5 سانتی 2 تا 5 سانتی ازش در بیارین و حالا 2 تا 2 سانتی به نیازهایی که خودتون دارین. و بعدا خیلی هم نگران نباشین، بعدا هم اگر دیدین یه خورده کم زیاد هست میتونین این بند باز کنین، اضافه بکنین حلقه رو، خیلی وسواس هم به خرج ندید. و حالا خودتون کم کم قلب‌گیری میکنین و میفهمین که اصلا چی و در ادامه میگم توضیحاتش رو، قلب‌گیری و چیا. خب اینم از نحوه به دست آوردن این تیوب. و نکته بعدی که سوال بعدی که احتمالاً سوال شما هست، اینو تو چه محیط هایی میشه استفاده که این تیوب رو، تو چه مکان هایی میشه استفاده که تو هر مکانی که شما بتونین حرکت بارفیکس رو انجام بدین، تو همون مکان از این روش هم راحت میشه استفاده کرد. از جمله باشگاه های ورزشی مثل باشگاه بدنسازی، بوکس، نمیدونم کشتی و غیره. هر جایی که شما تو باشگاهتون یه میله‌ای داشته باشین، میله هم حتما لازم نیست مثلا اینجا باشه، حتی اینجا هم باشه، میتونین از همین استفاده بکنین و حالت های مختلفی داره که براتون میگم در ادامه چجوری استفاده بکنین. میتونین استفاده بکنین. و تو خونه هم میشه استفاده کرد. حالا میله‌ای تو خونه دارین، میله بارفیکسی دارین که بالا هست یا اینجا هم هست، میتونین بازم استفاده بکنین. یا سردر اتاقتون، میله سردر اتاقتون، یا تو حیاطتون یه میله نرده چیزی دارین میتونین استفاده بکنین. و تو پارک ها عموما یه میله هایی برای بارفیکس تهیه میکنن و شما میتونین این تیوب رو بندازین و استفاده بکنین ازش. و تو هر جایی، بیرون خونه، بیرون از پارک، هر جایی که امکانش داشته باشه، تو حتی یه چوبی هم شما میتونین بندازین رو چوب و استفاده کنید. چوب درخت باشه، حواستون باشه فقط درخت چوبش محکم باشه، صدمه‌ای هم به اون درخت وارد نکنین احیانا. به هر حال اینم از سوال بعدی. و سوال بعدی که تو ذهن شما هست اینه که کدوم تیوب به درد ما میخوره، کدوم تیوب مناسب هست، بهتر هست از بین این تیوب دوچرخه، تیوب موتورسیکلت یا تیوب ماشین سواری، کدوم بهتر هست. همونطوری که قبلا یه خورده اشاره کردم بهش، نگاه کن همه تیوب ها مناسب هست، ولی متداولش همون تیوب دوچرخه و تیوب موتورسیکلت و تیوب ماشین سواری هست. همونطور که گفتم تیوب ماشین سنگین هم قابل استفاده است و تیوب حتی گاری همون فرقون هم قابل استفاده است. ولی پیشنهاد من اینه که شما اگر گیریتون اومد از تیوب ماشین سواری استفاده بکنین. حالا فرق نمیکنه چه ماشینی، ماشین همون سواری سبک مثل 405 پژو پارس 206 پراید پیکان، هر چی گیرتون اومد اینا خوبه. چرا؟ چون حد وسط اینا هست و بهتر از تیوب دوچرخه هست، بهتر از تیوب موتورسیکلت هست. بنا به دلایل این که میگم ضخامتش بهتر هست، ضخامت بیشتری داره نسبت به اون تیوب ها و پهنای بیشتری داره، دوامش بیشتر هست. و اگر تیوب دوچرخه هم گیرتون اومد اونا نازک‌تر هستن، ولی بنا به وزنتون و قدتون شما میتونین و نیازتون، توانتون، شما اگر مثلا یه تیوب دوچرخه گیرتون اومد، حالا چه نمره‌ای شد، درجه‌ایش 25 باشه، 30 باشه، نمیدونم چیا، شما میتونید 2 تا یا 3 تا حلقه یعنی یه تیوب رو استفاده بندازین و طبق وزنتون و چیزتون، توانتون استفاده کنید. اگر هم موتورسیکلت گیرتون اومد همون هم خوبه، هر کدومش گیرتون اومد خوبه. و اگر این ماشین سواری گیرتون اومد که بهتره، همه این دو موارد هست. و اینم از این. و نکته بعدی که بخوام که سوال شما هست اینه که بریم سراغ این حالت رو، این روش با استفاده از تیوب رو تو چند حالت میشه استفاده کرد. این بارفیکس رو با استفاده و کمک از تیوب رو تو چند حالت میشه استفاده کرد. تو حالت‌های گوناگونی داره و برای افراد مختلفی قول معروف میشه استفاده کرد. افرادی که حتی تو قسمت پایین تنه مشکل دارن، خدای نکرده حالا کف پاشون درد میکنه، زانوشون درد میکنه، حالت نشسته پیشنهاد میشه. حالا افرادی که سالم هستن تمام تنشون هم بازم نشسته میتونن استفاده کنن. و حالت ایستاده هم یکی از این حالت هست که میتونین از این روش استفاده بکنین. و حالت بین نشسته و ایستاده که با زانو میشه استفاده کرد. و حالا بریم سراغ این اجرای این روش هایی که گفتم که قشنگ بدونین که داستان چیه. خب اول حالت نشستنش، که حالت نشستنش چندین حالت میشه، اونم طبق خلاقیت خودتون و طبق حالا نیاز خودتون. مثلا یه تیوب رو اینجا میندازین، یه حلقه از این تیوب ها رو عنوان مثال. اگر وزنتون بیشتر بود شما ممکنه نیاز هست، یا ای که اون توانتون تازه وارد بودین، نیاز هست که حالا قلق‌گیری میکنین، خیلی سخت نیست. نیاز هست که مثلا اگر 150 کیلو وزن دارین 2 تا حلقه بندازین که اون
وزن شما رو بتونه کنترل بکنه و شما رو بتونه بکشه بالا. یه حلقه میندازین اینجا، یه حلقه اینجا. حالا شاید شما دوست دارین دو حلقه، اگه تیوب دوچرخه بود دوست دارین مثلا بندازین، این هم یه چوب میندازین اینجا و مثل تاب داخل پارک دیدین میشینین اینجا و این که دیگه نشستین میاد پایین و شما رو راحت میکشه بالا. و طبق اونم حالا نکته بعدی میگم خدمتتون، یه حالت دیگه هم هست از همین حالت نشسته و شما حالا اینو میتونید به صورت ثابت هم نگه دارین، مثلا طبق سلیقه خودتون، مثلا اینو به صورت ثابت اینجوری یا با یه بندی اینجاش ببندین و همینجوری باشه و بعداً طبق نیاز خودتون حلقه‌ای که حالا بریدین از اون تیوب چیز کنین، اضافهش بکنین و استفاده بکنین. این از یه حالت نشسته. حالت نشسته بعدی که خیلی به قول معروف راحت تر هست و نیاز به چیزی نداره، اینه که شما تو این حالت هم میتونین یا اینکه داخل تیوب بشینین یا داخل تیوب برین بالا، داخل تیوب بشینین و برین انجام بدین. حالت بعدیش هم اینه که یه چوبی بذارین اینجا و صبر بکنین. من یه حالتم چند تا بارفیکس به قول معروف برم که بدونین که چند تا به عنوان نمونه برم، بدونین که چقدر راحت میتونین از این روش استفاده بکنین. خب یه حالت نشسته است. تعادل خودتون رو حفظ میکنین و میرید 1 2 3 4 5 6. این حالت نشسته است. چند تا نمونه من رفتم که بدونین داستان چیه و این از این یه حالت نشسته است. فقط یه نکته که من اضافه بکنم ببخشید اینه که حواستون به این بالای میله بارفیکستون باشه که زمختی یه تیزی نباشه که این تیوبتون رو وقتی میذارین بالا سوراخ بکنه و پارش بکنید. چیا اگر هم دیدین چیزه با یه بندی مثلا یا که یه پارچه بندازین اینجا و که این صاف باشه و صدمه به تیوبتون وارد نکنه، یا که این بند رو بندازین به اون قسمت و طبق قدتون و چیزتون مثلا اون گره رو اینجا بزنین مثلا اینجوری و قلت گیری کنید دیگه. به هر حال اینجوری برید و چیز خیلی سختی هم نیست. و این از حالت نشسته‌اش و حالت ایستاده. حالت ایستاده هم حالا اینجوری پاتون رو میذارین داخل تیوب و حالا چه پای چپ یا راست هر پایی که تعادل دارین و میرین بالا. وقتی که تعادلتون حفظ شد و حالا حرکت بارفیکس رو انجام میدید 1 2 3 4 5 6. خیلی راحت. این هم حالت ایستاده. و حالت بعدی که گفتم حالت بین ایستاده و نشسته هست که با استفاده از زانوتون مثلا اینجوری زانو رو میذارین مثل حالت ایستاده، میرین بالا و استفاده میکنین و بارفیکس خودتون رو میرین. و نکته تو این حالت نشسته و ایستاده و حالت زانو طبق نیازتون، طبق دلخواه خودتون همه حالتش رو میتونین برین. و من این حالت رو توضیح دادم که احیانا اگر مثلا شما قسمت پایین تنتون خدای نکرده دچار ناراحتی هست، زخمی هست و نمیتونین از قسمت پایین تنه استفاده بکنین، شما از حالت نشسته از این روش استفاده بکنین و خیلی راحت میشه استفاده کرد. و نکته بعدی این حرکت، این بارفیکس با این روش مناسب همه هست، نه فقط تازه وارد. البته به خصوص برای تازه واردها و افرادی که چاق هستن نمیتونه حتی یه دونه هم برن، این روش خیلی عالیه، معجزه میکنه براتون و طبق نیازتون، طبق وزنتون. مثلا اگر من 350 کیلو بودم و قدرتم هم توانم هم کم بود، من باید مثل تو باشگاه‌های ورزشی دیدین اون حالت، اگر دیده باشه تو باشگاه ورزشی یه حالتی که گفتم یه دستگاهی هست با استفاده دستگاه این حرکت رو انجام میدین، اون وزن داره. وزن‌ها رو طبق نیازتون، طبق توانتون و طبق وزنتون شما وزن اضافه می‌کنید که شما رو راحت‌تر بکشه بالا و کمکتون بکنه. حالا این هم مثل وزن، مثلا این حلقه‌ها رو شما حالا یه تیوب دارین، دو تا تیوب دارین، چند حلقه تیوب دارین و استفاده حلقه‌ها رو که گفتم طبق سلیقه خودتون برش بزنین و حلقه‌ها رو اضافه می‌کنین، بند رو باز می‌کنین، گرهش رو باز می‌کنین و می‌ندازین داخل و اینم از این و که شما رو راحت بکشه بالا و کمک بکنه. و تو این حالت هر چقدر که دوست داشتین راحت میتونین، همون تازه وارد، همون کسی که یه دونه هم نمیتونه بزنه، با این روش راحت میتونه
حداقل 20 تا دونه بزنه. کسی که هیچ نتونه بزنه 20 تا دونه، شاید 50 تا دونه هم راحت بتونه بزنه. و افراد نیمه حرفه‌ای هم که دیگه الا ماشاءالله 200 تا 300 تا 500 تا هم راحت میتونن با این روشی که گفتم این حقا رو اضافه کنن ببرن. و نکته بعدی برای تازه واردها یا نیمه حرفه‌ای یا حالا حرفه‌ای، حتی حرفه‌ای هم از دستکش استفاده میکنن. حتما یه دستکشی، حالا فرق نمیکنه چه دستکشی باشه، دستکش کارگری، این کاری بهش میگن دستکشی که حالا دست من پوشیدم بهش میگن دستکش کارگری یا بنایی، فرق نمیکنه. حالا نیازتون اگه دوست داشتین از دستکش‌های دستکش هست از 500,000 تومان شروع میشه تا 2 میلیون تومان، 3 میلیون تومان شروع میشه. دوست داشتین اونا بخرید. به هر حال یه دستکش بخرین که این موقعی که بارفیکس میرین این وزن میاد، فشار میاد روی کجا؟ انگشتان. کدوم قسمت انگشتان؟ این قسمت انگشتان و این قسمت انگشتان. این قسمت انگشتان خود درد میگیره، اونایی که تازه وارد هستن و حتی اونایی که حرفه‌ای هستن که موقعی که زیاد میرن درد میگیره. ولی خب برای تازه واردها بیشتر درد میگیره و تاول میزنه اینجا، این قسمت ها 3-4 تا تاول میزنه اینجا. ممکنه تاول بزنه که حتما تاول میزنه. تاول هم چیز خیلی بگم خطرناکی نیست. بعد تاول میزنه و باد میکنه توش آب وای میسه و شما باید این تاول رو بترکونین و حالا به سر دیگه خوب میشه. ولی برای اینکه تاول نزنه و دستتون در انگشتتون درد نگیره، شما اون دستکش رو استفاده بکنین هنگام بارفیکس که به قول معروف بتونین راحت‌تر بارفیکس رو انجام بدین. و نکته بعدی، حرفه‌ای‌ها هم میتونن از این روش خیلی راحت استفاده بکنن. حتی حرفه‌ای‌ها هم به عنوان مثال تو حرکت جلو بازو یا پرسینه یا سرشونه و هالتر و دمبل و چیا، موقعی که آرزم بزرگتون اون ست های پایانی مثلا 3 تا ست 25 تایی دارن، 10 تایی دارن یا 4 تا ست چند تایی دارن، اون وزنه ها رو اون ست های آخری کمتر میکنن یا که بیشتر میکنن، حالا طبق تمرینات خودتون، اصولی که تمریناتی که دارین. به هر حال اینم حتی حرفه‌ای ها هم میشه استفاده کرد. مثلا اونایی که 100 تا حالت عادی 100 تا بارفیکس میتونن برن، با این حالت مثلا 100 تا رفتن، 5 تای آخری که میخوان خوب فشار بره و اون حرکت بارفیکس رو راحت با حرکت تمامش انجام بدن، از این که چش میتونن استفاده بکنن و اون فشار نهایی رو روی عضلات وارد بکنن و به قول دم بکنه که خیلی خوبه. این مناسب حرفه‌ای ها هم هست. و نکته بعدی که بخوام اضافه بکنم به خصوص برای تازه واردها، موقعی که بارفیکس میرین تعادل خودتون رو حفظ کنید، خیلی عجله نکنید. به عنوان مثلا بعضی تازه واردها دیدم که یه جوری بارفیکس که میخوان برن تعادل ندارن. خب این روش خیلی کمک میکنه که تعادلتون رو حفظ بکنین، چون فشار کمتری میاره روی بدنتون و میتونید راحت تعادلتون رو حفظ بکنین. و موقعی که خیلی هم اصراری نیست که حتما دقیق باید شق و مستقیم وایسین بعدن بارفیکس رو بگیرید. تعادل نسبی کمک بعدن که دیگه حرفه‌ای شدین، اون تعادل خودکار به دست میاد و دیگه نمیخواد اصلا روش تمرکز بکنید. این از این. و نکته دیگه که بخوام بگم خدمتتون در مورد این لاستیک، این تیوب ها ممکنه سوال پیشون بیاد که آقا این چه مارکی من بخرم بهتره، چه برندی باشه؟ نمی‌کنید، فرقی نمیکنه. شما تیوب رو بیارین، فرقی نمیکنه که چه برندی باشه، همشون تقریبا یکسان هست و شما میتونید این تیوب رو بیارین و استفاده بکنین از این حرکت و برین و فرقی هم نمیکنه. و نکته‌ای که دیگه که اگه یادم باشه بگم خدمتتون، چیز دیگه ای نمونده و آرزوام بزرگتون نکته بعدی تعادل رو گفتم، دستکش هم گفتم و همه چی رو گفتم. به هر حال امیدوارم که نکاتی رو جا ننداخته باشم و کامل و تکمیل باشه براتون و امیدوارم این کلیپ و این روش براتون سودمند، کمک کننده باشه و کارساز و عالی باشه براتون و حرف دیگه نمیمونه و تمام. خب و اما حرف آخر، لطفاً برای ماندن، بهتر شدن و حمایت از کانال و ویدیوها عضو کانال بشین و علامت زنگوله کانال رو روشن کنین تا هر وقت کلیپ جدیدی در کانال ارسال شد با خبر بشین و نگاه کنین و ویدیوها رو لایک کنین و در قسمت کامنت ها انتقاد، پیشنهاد و نظرتون رو درباره کانال و ویدیوها ارسال کنین. همین همکاری به ظاهر ساده شما جزو نظریه‌ای بسیار مهمی به نام اثر پروانه‌ای هست و کمک زیادی میکنه برای دیده شدن و ارتقاء کمیت و کیفیت ویدیوها. من تولید کننده و شما مصرف کننده محتوا هستین و تصمیم با خودتون هست که چه کالا و محتوایی رو مصرف کنین. با مصرفتون تعیین میکنین که جامعه سالم و یا ناسالم داشته باشیم. انتخابش آزاد و با خود شماست. به هر حال امیدوارم این کانال سالم و سازنده باشه براتون و اگر کم و زیادی دیدین به بزرگی و محبت خودتون ببخشید و تا کلیپ و محتوای دیگه به امید دیدار و خدا یار و نگهدارتون.